5 یورو بیا. بیا 2 یورو بیا 2 یورو بیا. نه بابا الان خوش ما مال اینجا شاید نمیخواد چی رو بگیم چی گفته من عشقی میدم خیلی سال پیش خریداری زنونه بچه‌ونه باشه فاکتور افتاد احساسات دیروز نبود من هوا Kalbar mamor, kalbar mamor. خیلی میشینه واقعا واقعا
جانم آقای همون شیروانیه بفرمایید بخش عمده شالر ولی روی این 20 خرید دارین زن بچه دونه به قیمت کالباد تخم مرغ کالباد تخم مرغ Tamam tamam ben de biraz ayakladım da. آقا این هست
سلام دایی چطوری؟ دلار برای مامان یه دو خیلی